امروز میخوایم ساخت موی ثابت و موی قابل انیمیت برای کاراکترمون رو یاد بگیریم. برای ساخت موی ثابت از خمیر میلپوکس یا هر نوع خمیر هوا خشک دیگه‌ای میتونیم استفاده کنیم. و برای ساخت موی قابل انیمیت با خمیر از خمیربازی معمولی استفاده میکنیم. و برای اینکه قابل انیمیتش کنیم از سیم مفتول آلومینیوم 6 دهم، 7 دهم یا 8 دهم میل استفاده میکنیم. و برای چسبوندنش هم از چسب 123 استفاده میکنیم. سلام، مینا اصلانی هستم و تصمیم گرفتم هر چیزی در مورد استاپ موشن میدونم رو اینجا توی یوتیوب بهتون آموزش بدم. برای موی کاراکتر بهتره که اول یه استایلی براش در نظر بگیریم و بعد یه طرح ساده از اون رو روی سر کاراکتر بکشیم. اول روی سر کاراکترم محدوده مو رو با مداد مشخص میکنم. از هر دو جزء میلپوکس به یک مقدار بر میدارم و خوب با هم مخلوط میکنم. سر کاراکتر رو با آب خیس میکنم تا خمیر خوب بهش بچسبه. اول یه لایه نازک از خمیر روی محدوده‌ای که برای مو مشخص کردم میذارم. خود خمیر رو هم میشه با آب بهتر بهش شکل داد. بعد اون مدل موی مد نظرم رو با خمیر روی اون لایه نازک بهش اضافه میکنم. تا خمیرم خیسه باید اون رو بهش اضافه کنم. مرز بین این دوتا تیکه رو هم میتونیم با قلم سیلیکونی و کمی آب محو کنیم. وقتی مدل مو تکمیل شد میتونیم با نوک کاتر دور تا دور محدوده مو رو تمیز کنیم. بعد هم میذاریم کنار تا خشک بشه. بعد از اینکه خشک شد نوبت سنباده زدنه. اول سنباده زبر، بعد سنباده نرم. اگر سطح صاف و یک دستی دارید میتونید سنباده هم نزنید. در آخر هم با رنگ آکریلیک رنگش میکنیم. برای موی خمیری هم اول محدوده مو رو مشخص میکنیم و بعد قسمت هایی که میخوایم مو قابل انیمیت بشه رو علامت میزنیم. برای ساخت موی خمیری قابل انیمیت نباید تمام رشته های مو رو قابل انیمیت کنید.
چون خمیر به هم میچسبه. بهتره یه تیکه هایی از مو رو انتخاب کنید و اونها رو قابل انیمیت کنید، مثل جلوی مو یا تیکه پشت مو که بسته میشه. قسمت‌های علامت زده رو با دریل یا هر وسیله دیگه‌ای که داریم سوراخ می‌کنیم. سیم مفتول رو اول روی سر کاراکتر اندازه می‌گیریم و بعد می‌بریم. خمیرمون رو روی سیم مفتول بهش شکل میدیم. دوباره جا و اندازش رو چک می‌کنیم و بعد هم با چسب 1 2 3 میچسبونیمش به سر. بقیه سیم‌ها رو هم به همین ترتیب با خمیر بهشون شکل میدیم و میچسبونیم به سر. بعد کف سر و قسمت‌های خالی سیم رو با خمیر میپوشونیم. میتونیم با قلم سیلیکونی روی خمیر رو مثل رشته‌های مو بهش شکل بدیم. بعد هم محدوده مو رو با نوک کاتر تمیز میکنیم. من با یه رنگ دیگه خمیر براش کش سر هم درست کردم. خمیر سیاه یکم دست رو سیاه میکنه و همین باعث میشه سر کاراکترتون هم کمی سیاه بشه. ولی خیلی راحت میشه با پاکن یا سنباده نرم سیاهی‌هاش رو تمیز کرد. اینم از نتیجه مدل موی فیکس با خمیر میلپوکس و مدل موی قابل انیمیت با خمیر بازی. با این دوتا روش خیلی راحت میتونی برای کاراکترت مو بسازی. حتی برای موی فیکس میتونی از کانوا استفاده کنی و اون رو رشته رشته به سر کاراکترت بچسبونی. ممنونم که این ویدیو رو تماشا کردی. باز هم اگر سوالی برات پیش اومده حتما توی کامنت ها ازم بپرس. فعلا خدا نگهدار.